تهران و مسکو برای جلوگیری از فعال شدن مکانیزم ماشه. ترامپ بار دیگه گفت تأسیسات هسته ایران در عملیات چکش نیمه شب نابود شده. آقایونی که اگر از روی غفلت، از روی اغراض خاص این بیانیه دادن، خودشون یعنی اعلام اشتباه بکنن. دستور رئیس قوه قضاییه برای برخورد با منتقدان به دنبال انتقاد از حکومت. محسنی اژه‌ای بعد از واکنش تند خامنه‌ای اعضای جبهه اصلاحات رو تهدید کرد. اعلام حمایت اسرائیل از تلاش بیروت برای خلع سلاح حزب الله. نعیم قاسم میگه این گروه از سلاح دست نمیکشه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در فاصله 6 روز به پایان مهلت اروپا به جمهوری اسلامی برای فعالسازی مکانیزم ماشه، رسانه‌ها در ایران میگن دور جدید مذاکرات هسته ایران با 3 کشور اروپایی آلمان، فرانسه و بریتانیا فردا در ژنو برگزار میشه. مجید تخت روانچی، معاون وزیر خارجه ایران، مسئول هدایت هیئت ایرانی و مذاکرات بر مسائل هسته‌ای و رفع تحریم‌ها متمرکزه. یک دیپلمات فرانسوی این گفتگوها رو آخرین فرصت برای ایران خونده و گفته مذاکرات مستقیم با آمریکا هم به زودی از سر گرفته نمیشه. در همین حال ساعتی پیش رئیس جمهوری آمریکا بار دیگه از نتیجه عملیات نظامی این کشور علیه تأسیسات هسته ایران دفاع کرد. او در کاخ سفید این عملیات 36 ساعته رو بی‌نقص خوند و گفت همه بمب‌ها به هدفشون اصابت کردند. آقای ترامپ در دیدار با رئیس جمهوری کره جنوبی در کاخ سفید هم به این حمله اشاره کرد. من با بیبی نتانیاهو زیاد سر و کار دارم. یک موفقیت بسیار بزرگی در مورد ایران داشتیم و تهدید هسته‌ای اونها رو نابود کردیم. این یک نمایش وحشتناکی میشد اگه متوقفشون نمی‌کردیم و ما خیلی خوب عمل کردیم و حالا داریم درباره شهر غزه صحبت می‌کنیم. در یک مقطعی به حال این قضیه حل و فصل خواهد شد و بهتره که زودتر این حل بشه و این یعنی این که کسی نمیتونه 7 اکتبر فراموش کنه. مردم گاهی وقتا 7 اکتبر فراموش میکنن. یکی از وحشتناکترین روزهای تاریخ بود. همکارانم آرش علایی از کاخ سفید و سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا با ما هستند. با آرش شروع میکنم درباره صحبت‌های تازه دونالد ترامپ درباره برنامه هسته ایران و پستی که در اون به صحبت‌های علی مطهری هم اشاره کرد. صبح امروز آقای ترامپ یک سری فرمان اجرایی داشت امضا می‌کرد. اون بخش اولی بود که راجع به جمهوری اسلامی صحبت کرد. در قالب اینکه داشت میگفتش که عملیات هوایی که ایالات متحده انجام داده علیه تأسیسات هسته ایران چه توانایی‌هایی داشته، چه موفقیت‌هایی داشته است. آقای ترامپ اشاره کرد که خلبانان آمریکایی B2 نزدیک 36 ساعت در هوا بودند، یک ضرب پرواز کردند و برگشتند. ایشون ادعا کرد که ارتش آمریکا در این حمله بیش از 50 تانکر سوخت هوایی داشته است. 50 تانکر سوخت هوایی برای که بخواد از جنگنده‌های مختلفش استفاده کند. F-16، F-22، F-35 هایی که در این عملیات شرکت کردند. گفت بیش از 120 هواپیمای جنگنده، 50 هواپیمای سوخترسان، 7 بمب افکنی که ما ازشون خبر داریم B2 که رفتن و روی تأسیسات هسته جمهوری اسلامی و تعریف کرد و گفت تمام این خلبان‌ها لیاقت گرفتن مدال دارند. بعد هم یک صحبت‌های دیگری کرد امروز دوباره پس از فرمان‌های اجرایی که امضا کرد با رئیس جمهوری کره جنوبی که بود، اونجا هم اشاره کرد به قائله جمهوری اسلامی حمله به تأسیسات هسته‌ایش موفقیتی که داشته است ایالات متحده. اون هم در یه قالبی بود که داشت میگفتش که کره جنوبی خریدار تسلیحات آمریکایی، چقدر تسلیحات آمریکایی خوب است، چقدر این تسلیحات موفقیت خودشون نشون دادن. اونجا گریزی زد در مورد خوب بودن و برتر بودن تسلیحات آمریکایی و اینکه چرا کره جنوبی میخواد خریدار این تسلیحات باشد صحبت کرد. غیر از اون روز گذشته، در واقع شب گذشته به وقت آمریکا، آقای ترامپ در تروت سوشال یک پستی گذاشت بدون که هیچ توضیح بدهد. یک ویدیوی قدیمی است از یک مصاحبه که علی مطهری نماینده سابق مجلس جمهوری اسلامی انجام داده بود با یکی از رسانه‌های خود جمهوری اسلامی و اونجا یکی به دوی در واقع علی مطهری دارد می‌کند، میگوید که ما یعنی جمهوری اسلامی از اول قصدمون ساختن بمب هسته‌ای بود. می‌خواستیم بمب اتم بسازیم و اگر می‌توانستیم این بمب رو آزمایش کنیم مثل پاکستان، دیگه داستان اینجوری نمی‌رفت. بخشایی از اون پستی که آقای ترامپ گذاشته است در واقع تکرار صحبت‌های علی مطهری گوش کنید. ببینید ما اول که وارد این فعالیت هسته‌ای شدیم واقعا هدفمون ساخت بمب بود دیگه. ما
تعارف که نداریم. یعنی شما میگید هدف ساخت بمب بوده؟ واقعا 100%. هدف کی این بوده؟ یعنی کل نظام یا همه اونایی که این فعالیت رو شروع کردن واقعا هدف ساخت بمب بود. حالا که شروع کرده بودیم و دیگه می‌خواستیم این کارو، خب اینو شما اگه میتونستیم اینو حفظش کنیم و بمب آزمایش می‌کردیم کار تموم شده بود. مثل در پاکستان ما که شروع کردیم بعد تا آخرش. حالا اینه که شما میگید، میگم چون ما تا حالا رسمی خیلی نشدیم کسی این صحبت رو کنه. اینا که شما میگید تبعاتی نداره مثلا مذاکرات و اینها به عنوان بالاخره کسی که حرف ما توجه نداره. الان آقای ترامپ میگوید که این عملیات علیه تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی موفق بوده. ایشون در واقع جمله‌ای که گفت ترجمهش میشود که زدیم و خوبم کردیم، زدیم و درست هم زدیم. و بعدم توضیح داد که اون شفت‌ها یا اون دالان‌های تهویه هوا که مخصوصا در فوردو راجعش بارها صحبت شده، در نیویورک تایمز به تفصیل راجع به این حمله صحبت شده است. این دالان‌های تهویه هوا یک مقدار پیچیده بودند، پیچ و خم داشتن درون کوه، ولی این دالان‌های تهویه می‌رفتن اون پایین. آقای ترامپ گفت این نقطه ضعف تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی بود، نباید از این دالان‌های تهویه استفاده می‌کردن. ما یعنی آمریکا از این نقطه ضعف استفاده کردیم و اون بمب‌ها یکی پس از دیگری وارد این دالان‌ها شد و انفجار به وجود آورد. این مطابق گزارش‌هایی است که ما قبلا هم از نیویورک تایمز یا برخی از رسانه‌هایی که بعضاً منتقد آقای ترامپ هم هستند شنیده‌ایم که حملات هوایی آمریکا توسط جنگنده‌های B2 و اون با بمب‌های هدایت شونده GBU 57 در واقع اون بمب‌ها پرتاب شده است به این دالان‌های تهویه هوا. این دالان‌ها رو کاملا نابود کرده است و به خاطر اینکه اون دالان‌ها خیلی در واقع زاویه داشتند، یک عملیات پیچیده‌تری بوده است که اون چیزی که آقای ترامپ میگوید و اونجوری که بیشتر آژانس‌های اطلاعاتی آمریکا میگویند موفقیت آمیز بوده است و حداقل برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی رو بین 1 تا 2 سال بسته به اینکه کدوم تحلیل رو بخونید عقب انداخته است. ممنونم از تو سمیرا. اینها خبر دیروز از خبر فردا، اما مذاکرات جمهوری اسلامی هست با کشورهای اروپایی. دیگه 5-6 روزی بیشتر به فعال شدن مکانیزم ماشه نمونده. فردا دارن عازم ژنو میشن طرفهای اروپایی و ایرانی. چه میدونیم در مورد این مذاکرات؟ این مذاکرات رو پیشتر خبرگزاری تصنیم هفته گذشته راجبش اطلاع داده بود که قرار هست که معاونان آقای عراقچی، حالا آقای تخت روانچی، معاون فنی، راهی ژنو بشن. از سمت کشورهای اروپایی 3 کشور اروپایی طرف برجام هم در سطح معاونان وزیر خارجه قرار بیان اونجا. گفته میشه که آخرین روزنه است، یعنی یک دیپلمات ارشد فرانسوی گفتگوی با العربیه کرده و گفته این آخرین روزنه است که برای جمهوری اسلامی وجود داره که ازش بخواد استفاده بکنه، مسائلش رو بخواد با 3 کشور اروپایی کمتر بکنه، چون حل و فصل که ما نمیتونیم در یک بازه زمانی انقدر کمی راجع به حل و فصل صحبت بکنیم. خواسته های اروپایی ها در این مدت خیلی روشن بوده فرداد. یکی اینکه جمهوری اسلامی یک دری رو باز بکنه برای انجام مذاکره با ایالات متحده، یکی اینکه با آژانس همکاری بکنه و سوم اینکه بیاد راجع به اون اورانیوم 60% غنی‌سازی شده که معلوم نیست کجاست راجع به اون توضیحاتی بده. این 3 تا خواسته رو به تناوب ما از سمت کشورهای اروپایی و اتحادیه اروپا و رئیس سیاست خارجی اتحادیه اروپا شنیدیم. حالا فردا برن ژنو ببینن که راجع به کدوم یک از این 3 مورد جمهوری اسلامی قراره یک کرنشی از خودش نشون بده، یک همکاری از خودش نشون بده. ما پیشتر مثلا از لاریجانی شنیده بودیم که بیان سطح غنی‌سازی رو بیارن پایین‌تر. لاریجانی این روزها فرد مهمی هست به این خاطر که ریاست شورای شورای عالی امنیت ملی رو بر عهده داره و میدونیم که اتفاقاتی که افتاد بعد از جنگ ما رو به این سمت بود که هر اتفاقی در حوزه هسته‌ای و در حوزه همکاری با آژانس باید از زیر دست علی لاریجانی الان بیاد بیرون و شعاع مسئول این هست که بخواد تصمیم‌ها رو در این رابطه بگیرن. پس لاریجانی اسمش مهمه و میگه که ما بیایم غنی‌سازی رو بیاریم پایین‌تر. میدونیم این خواسته نیست که ایالات متحده بخواد باهاش موافق باشه. حتی کشورهای اروپایی 3 کشور اروپایی هم به دنبال پایین آمدن سطح غنی‌سازی نیستند. اونها به دنبال این هستن که به کل غنی‌سازی کنار گذاشته بشه. الان درگیر و دار این بحث‌ها هستیم. روز جمعه میدونیم که کشورهای اروپایی به سمت فعال کردن مکانیزم ماشه خواهند رفت. اگر این کار رو هم بکنند 30 روز اون فرجه شروع خواهد شد تا روزی که تحریم‌های 1929 برگرده. در اون 30 روز باز فضای این وجود خواهد داشت که جمهوری اسلامی بخواد با کشورهای دیگر صحبت بکنه، یک راهکاری پیدا بکنند. به این معنی نیست که حتی اگر مکانیزم ماشه فعال بشه
حتما بعد 30 روز تحریم‌ها برگردن هیچ کسی هم هیچ کاری نتونه بکنه. اینا توافقات سیاسی است. ممکنه که با رضایت همه طرف‌ها به کل این پروسه به کنار گذاشته بشه، مکانیزم باشه و به سمت دیگری برند. اما نکته مهم بحث روسیه است. امروز ما تماس‌های تلفنی داشتیم، پوتین و پزشکیان صحبت کردن، لاوروف و عراقچی صحبت کردن، گفتن ما آماده هستیم به شما کمک بکنیم در فرایند مکانیزم باشه. و الان یک اتفاق مهم داره میفته که امواج نیوز آمده این رو یک گزارش اختصاصی داده، فقط از سمت امواج نیوز داره میاد. منبعی که ازش نقل قول آوردن یک منبع در خاورمیانه است، روشن نیست از کجا، که میگن الان روسیه داره یک قطعنامه رو تهیه میکنه که به موجب اون بیان انقضای 2231 رو که اکتبر است، 26 ماه مهر، این رو تمدید بکنن و این رو بیاندازن عقب. ما پیشتر از سمت جمهوری اسلامی شنیده بودیم که در زبان میگفتن ما با این تمدید مخالفیم. عراقچی آمد گفت که ما مسئله‌ای نداریم ولی شورای امنیت باید تصمیم بگیره. الان که داریم راجع به این قطعنامه میشنویم انگار همه چی داره با هم جور در میاد. یعنی روسیه بیاد این قطعنامه رو بگذاره وسط، باید ببینیم. میدونیم چین پشتش خواهد ایستاد، پای چین رو وسط خواهد آورد، پای آمریکا رو هم وسط خواهد آورد. ممکن آمریکا بخواد این رو وتو بکنه اگر چنین قطعنامه بیاد مطرح بشه، ممکن کشورهای اروپایی بخوان وتو بکنن. همه اینها روشن خواهد شد. اگر که وتو بشه به این معناست که اینها در بحث فعال کردن مکانیزم مارش فرداد بسیار جدی هستند و زد و بند چندانی پشت پرده اتفاق نیفتاده. این تحول در 3-4 روزی که داریم تا جمعه این قطعنامه روسیه بسیار مهمه که ببینیم چه سرنوشتی پیدا خواهد کرد. ممنونم از هر دوی شما. سمیرا قرایی در وزارت خارجه و آرش علایی از کاخ سفید. در تهران دفتر مسعود پزشکیان گفته ولادیمیر پوتین در تماس تلفنی ابراز امیدواری کرده مذاکرات ایران در ارتباط با مکانیزم ماشه به گفته او به سرانجامی مطلوب برسه. همزمان معاون بین‌الملل وزارت خارجه ایران از رایزنی با چین درباره موضع کشورهای اروپایی درباره پرونده هسته‌ای خبر داده. مهرزاد بروجردی رئیس دانشکده علوم انسانی علوم و آموزش در دانشگاه علم و فناوری میزوری از همین ایالت به ما پیوسته. آقای بروجردی، در این دقیقه 90 آیا واقعا در ته این تونل نوری برای جمهوری اسلامی دیده میشه به مدد چین و روسیه؟ عرض کنم که به نظر میاد تنها راهی که جمهوری اسلامی برای خودش میبینه همین متوسل شدن به کمک روسیه و چین هست. همونجور که در گزارش خانم قرایی هم بودن، اگر این قطعنامه رو روسا مطرح بکنن با در نظر گرفتن اینکه پوتین میتونه با آقای ترامپ در این رابطه مذاکره بکنه، بله میتونه یک کورسویی از امید رو به وجود بیاره. ولی در غیر این صورت این انتقاداتی که روسیه مطرح کرده از مسئله فعال شدن مکانیزم ماشه تغییری در اصل حقوقی این که کشورهای اروپایی حق بازگرداندن این تحریم ها رو دارن از طریق فعال کردن مکانیزم ماشه نمیده. اون وقت این سوال سیاسی هم مطرح میشه که اگر این کار رو بکنن آیا واقعا آقای ترامپ حاضر خواهد شد بر سر مسئله ایران بخواد روابط نسبتا حسنه خودش رو با ترامپ مخدوش بکنه سر اینکه بخواد از ایران دفاع بکنه. چینی ها واقعا نقش آفرینی جدی تو این مسئله ندارن. فکر میکنم بیشتر ایران امیدش رو بسته و سیبش رو گذاشته در سبد روسیه که اونها بخوان بهش کمک بکنن. با در نظر گرفتن اینکه گفتگوهای فردای ژنو در سطح معاونین و معاونین وزیر امور خارجه و همچنین مدیران سیاسی هستن، این هنوز یعنی اینکه ما یک لول پایین‌تر هستیم از اون چیز توافقی که میتونه صورت بگیره. بنابراین باید ببینیم در عرض این چند روز آینده این ضرب العجله یک هفته‌ای که پیش رو داریم آیا روزنه‌ای رو باز خواهد کرد برای مسئله تمدید مهلت فعال شدن مکانیزم ماشه که به دیپلماسی یک شانس آخری بده برای حل کردن مسئله. با در نظر گرفتن صحبت‌های دیروز آقای خامنه‌ای هم که گفتن مشکلات ما با امریکا حل نشدنی است، به نظر نمیاد که چشمانداز مذاکره مستقیم بین ایران و امریکا آنچنان روشن باشه در این مرحله از زمان. ولی این شانس دادن به دیپلماسی، این امتیاز دادن احتمالی از سمت اروپایی ها، آیا مشروط بر این نیستش که سمت ایران مستعد یک تحولات و تغییراتی در برنامه هسته‌ایش باشه؟ دست کم در وقتی حرف مقامات جمهوری اسلامی رو داریم گوش میدیم در بر همون پاشنه داره میچرخه. چرا در چنین فضای اروپایی اصلا باید امتیازی بده؟
کاملا درسته. من فکر میکنم که به هر حال آقای تخت-روانچی باید ببینیم آیا با دست پر به مذاکرات میره. از دست پرم منظورم این است که باید امتیازهایی به طرف مقابل داده باشه. اگر بخوان همین تکرار مکرراتی که تا امروز بیان کردن، هیچ دلیلی وجود نداره که کشورهای اروپایی که الان ایران رو در این مرحله از ضعف سیاسی و نظامی میخوان ببینن بخوان بهش پوانی بدن و اونا میتونن پاشون رو روی گلوی ایران بذارن، فشار بیارن که شما مجبور بشین که امتیاز بدین. متاسفانه ما به خاطر این سیستم ملوک الطوایفی هم که در ایران غالب هست که هر کسی چه موقعیت جدی داشته باشه چه نداشته باشه به خودش این اجازه رو میده که حرف بزنه و با اظهارات ضد و نقیض فراوانی روبروی هستیم از طرف مقامات ایرانی و میبینیم حتی در سطوح بالا هم حرفی که مثلا آقای پزشکیان میزنه با لزوما حرفی که آقای لاریجانی میزنه راجع به رویکرد ایران به مذاکرات لزوما یکسان نیستن. ممنونم از شما. مهرزاد بروجردی، رئیس دانشکده علوم انسانی، علوم و آموزش در دانشگاه علم و فناوری میزوری. یک روز بعد از سخنرانی رهبر جمهوری اسلامی و انتقاد تند و غیر مستقیم او از بیانیه جبهه اصلاحات ایران، رئیس قوه قضاییه در اظهار نظری تهدیدآمیز خواهان عذرخواهی امضا کنندگان این بیانیه شده. جبهه اصلاحات ایران هفته پیش خواستار تغییر رویه حکمرانی شد و تنها راه نجات ایران رو بازگشت به مردم عنوان کرده بود. در اوایل هفته گذشته بود اگر یادتون باشه، عده قلیلی از یک جمع به اصطلاح فعال مثلا سیاسی یک بیانیه‌ای دادن در راستای خواست دشمن. بعضی از افراد توصیه کردند که در برخورد قضایی با اینها تعجیل نکنید، اجازه بدید تا مردم و سایر رسانه‌ها از خود افراد بیان و ابتداً اونها نسبت به اینا موضع بگیرن، واکنش نشون بدند. من از اونهایی که اومدن و از این جریانی که در راستای با دشمن این بیانیه رو داد اعلام انزجار کردن، محکوم کردن، استدلال کردن که کار اونها غلط بوده، از اونها تشکر میکنم واقعا. و از اون آقایونیم که اگر از روی غفلت، از روی اغراض خاص این بیانیه دادن، خودشون بیان اعلام اشتباه بکنن، برگردن از این کار زشت خودشون. و البته طبیعی است که دادستان محترم تهران هم به وظیفه قانونی خودشون عمل خواهند کرد طبق قانون. مهرداد قاسمفر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل ایران از ویرجینیا به ما پیوسته. آقای قاسمفر، مشخصه که شمشیر رو از رو بستن. آیا باید منتظر یک تصفیه حساب سیاسی دیگه در ایران باشیم؟ احتمالش خیلی هست که جمهوری اسلامی با در واقع این بیانی که دیروز آقای خامنه‌ای داشت و پساپشت اون آقای اژه‌ای آمد و این تهدید ضمنی رو در واقع حتی به نوعی آشکار رو انجام داد، دارن میرن به سمتی که در واقع همون اندک انتقادات کوچکی هم که در سطح جامعه در درون خود نظام داره اتفاق میفته رو کنترل بکنن. ببینید مسئله واقعا از اینجا به گمان من اینجا نشد میگیره که الان جمهوری اسلامی به دلیل اینکه مشروعیتش به شدت فرسوده شده و از طرفی در یک وضعیت بسیار شکننده‌ای هست، در آستانه در واقع فعال شدن مکانیزم ماشه و شرایط بسیار دشوار درون کشور هست، الان هر اتفاقی برای او غیر طبیعیه. این حرفایی که جناح اصلاح طلب در واقع جبهه اصلاح طلب در بیانیه‌اش زد، این رو قبلا هم به انواع مختلف از زمان آقای خاتمی خورد در واقع اینها رو تقاضا کرده بودند. اما همواره نگاه کلیت نظام به اصلاح طلبان این گونه بود که اینها برای تخلیه فشار درون جامعه حضورشون خوبه و از کنار موضوع گذشته بود. یه عده هم که حالا تند می‌شدن رو مثلا حبسایی بهشون میداد یا باشون برخوردهای میکرد یا رسانه‌هاشون رو تعطیل میکرد و از این قبیل. اما الان اینقدر وضعیت نظام شکننده است که همون صداهایی که در گذشته تحمل میشد از درون خودی‌ترین نیروهای اصلاحات، چون این جبهه اصلاحات واقعا تشکیل شده از بخشی از خودی‌ترین نیروهای جریان اصلاح طلبی درون نظام هست،
این رو هم الان تصورش این هست که حتی این تقاضاهای ساده هم میتونه پلی بشه به مردم خشمگینی که اون پشت ایستادن و هر جرقه‌ای ممکنه شرایط اجتماعی رو به انفجار و برخورد نهایی بین جامعه ایران و نظام جمهوری اسلامی مبدل بکنه. بنابراین تنها راهی که بلده انجام میده، یعنی همونی که در دی ان ای جمهوری اسلامی است و اون هم ممنوعیت، سرکوب، تهدید و بستن در واقع وضعیت. بنابراین پاسخ سوال شما همونی است که عرض کردم. بله واقعا به گمانم جمهوری اسلامی داره به این سمت میره که همون اندک شررهایی که در درون نیروهای خودیش هم جرقه میزنه رو هم اجازه بروز دیگه نده از این به بعد. حالا اجایی که خیلی واضح‌تر حتی از خامنه‌ای در این مورد صحبت کرد، اما حرفای خود خامنه‌ای هم فقط در مورد اصلاح طلبان یا حتی اپوزیسیون خارج از نظام نبود. در مورد برنامه هسته‌ای هم حرفایی زد. به نظر میرسه که کوچکترین امتیازی حاضر نیست که بده و تغییر موضعی در روند و رویکرد جمهوری اسلامی. چقدر فکر می‌کنی که همین که روی موضعش اینقدر جدی بایسته به نفع او هست از نظر بقای سیاسی، یا میتونه خطر سرنگونی رو سریع‌تر کنه؟ ببینید گاهی وقتا بین شکست و پیروزی و پیشرفتن و ایستادن واقعا خیلی تفاوتی نیست، به خصوص برای حاکمیت هایی که همه روزنه ها رو پشت سر خودشون بستن، همه پل ها رو پشت سر خودشون بین خودشون و مردم خودشون خراب کردن، مثل نظامی که آقای خامنه ای اداره کرده در 30 سال گذشته. بنابراین الان بحث واقعا انتخاب نیست. به گمانم آقای خامنه‌ای داره کاری رو میکنه که تنها راه پیش روی او هست، یعنی همه راه‌ها روش بسته و فقط یک راه در پیشه و اون هم این هست که بتونه از خودش در واقع یک موقعیت اسطوره‌ای یا تاریخی در اذهان هواداران خودش به جای بگذاره. در واقع شاید به گمانم آقای خامنه‌ای بیش از این که الان به شرایط فعلی و مردم ایران و وضعیت کشور فکر میکنه، به آینده فکر میکنه که بعد از او چه در مورد او قضاوت خواهند کرد نیروهایی که خواهند موند و احتمالاً یاد او رو برای خودشون و در میان خودشون نگاه خواهند داشت. میخواد به زعم خودش به عنوان قهرمان بایسته. به همین خاطر به گمانم نه مذاکرات هسته‌ای و نه مذاکره با غرب قرار نیست اساساً که به سمتی بره که منافع ملی ایران رو تامین بکنه و به قول شما عقب نشینی یا نشان دادن انعطاف واقعی باشه. این راهی که میره نهایتش در واقع این هست که یا میستیم و شکست میخوریم یا عقب میریم و شکست میخوریم، پس بهتره که بیستیم و شکست بخوریم. چیز دیگری، استدلال دیگری واقعا در صحبت‌های خامنه‌ای همه آنچه که دیروز گفت و سایر مواضعی که هسته‌های نزدیک به او در نظام در 1-2 هفته گذشته صحبت کردن، ما چیز دیگری واقعا به جز این ندیدیم. ولی فعلا بزرگترین تهدید برای اونها خارجیه دیگه، اینطور نیست؟ و اگر واقعا سراغ غنیسازی نرن یا اورانیوم های مدفون شده رو دوباره در نیارن ولی به سرکوب ادامه بدن، فکر نمی‌کنی که ممکنه اتفاقا اسرائیلی ها یا آمریکایی ها فعلا اونها رو رها بکنن؟ چون دغدغه اصلی اونها طبیعتا برنامه هسته‌ای ایرانه. فکر میکنم که مسئله الان از اون مرز گذشته. یعنی تا یک زمانی تحلیل‌های بسیار از ماها در واقع، من شخصا خود من نظرم این بود که اگر جمهوری اسلامی بخشی از امتیازات رو بده، یعنی واقعا نشون بده که به اسرائیل کاری نداره یا مسئله انرژی اتمی رو تعطیل بکنه موقتاً، غرب هم او رو به حال خودش رها خواهد کرد یا کشورهای منطقه یا به هر حال اسرائیل او رو به حال خودش رها خواهد کرد. اما بعد از جنگ 12 روزه بسیار از معادلات در عرصه سیاست ایران متحول شدن. به تبع اون مسئله حیات جمهوری اسلامی هست. در شرایط فعلی دست کم باور در اسرائیل به عنوان یکی از یا تنها قدرت واقعی در منطقه خاورمیانه این هست که بین موجودیت خودش، بین حضور و ادامه حیات سرزمینی به نام اسرائیل و حکومتی به نام جمهوری اسلامی، یکیش فقط میتونه ادامه حیات پیدا بکنه. حتی اگر به طور موقت آشتی ایجاد بشه، یعنی در واقع سکوت و آتش بس ایجاد بشه، اما در نهایت این نزاع باید یکی از اینها ازش خارج بشه و مشخصه که تصمیم اسرائیل به هر حال بر این هست که این موضوع رو رها نکنه. به گمانم در واشنگتن هم ما در دولت آقای ترامپ چیزی به جز این نمیبینیم. دست کم تا 3.5 سال آینده که آقای ترامپ در کاخ سفید هست، همین سیاست احتمالاً اگر
آشکارا با جمهوری اسلامی هم نخواد همراه بشه، ولی در نهان با اسرائیل همراه خواهد بود. احتمالاً تفکر اروپایی‌ها هم بر همین هست و اراده بر در واقع حذف جمهوری اسلامی است، به خاطر اینکه مسئله دیگه از این که جمهوری اسلامی بتونه خودش رو بی آزار نشون بده گذشته و نشون داده که اساساً توانایی یک زیست مسالمت آمیز رو نخواهد داشت. اتفاقی نیست که واقعاً جمهوری اسلامی بتونه خارج از اون گزینه دیگری رو انتخاب بکنه. غرب همین رو میدونه. ممنونم از شما. مهرداد قاسم‌فر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل ایران. محمد صدر از اعضای مجمع تشخیص مصلحت نظام پیمان امنیتی تهران مسکو رو به گفته خودش کشک خونده و گفته روسیه اطلاعات پدافند هوایی ایران رو به اسرائیل داده تا در جنگ 12 روزه علیه سامانه‌های دفاعی ایران استفاده بشه. محمد صدر گفته اطلاعات اون نشون میده روس‌ها محل دقیق مراکز پدافندی ایران رو به اسرائیل داده بودن. صدر با نامرد خواندن روسیه گفته مسکو گرایش خاصی به اسرائیل داره. به هیچ وجه نمیشه بهشون اعتماد کرد و حالا گفتم تو تاریخ بخوایم بریم قرارداد نمیدونم ترکمانچای و گلستان و برخورد لنین با میرزا کوچکخان و اینا تا اینا توی همین کشور، توی همین جنگ اخیر و جنگ قبلی که اسرائیل در واقع تمام مراکز پدافندی ما رو زد، اینا بالاخره یه مقدار شک و تردیدایی بود که چرا اسرائیل دقیق اینا رو مطلعه. من تحلیلی به شما میگم، روس‌ها اطلاعاتشو به اسرائیلی‌ها داده بودن. تحلیل میکنه. تحلیلی البته اطلاعی هم هست. تو این قضیه هم نشون داده شد که اون پیمان استراتژیک و فلان و اینا همه کشکه. یعنی هیچ هم که مثلا میگن نه ما خوشنود نیستیم که اسرائیل به ایران حمله کرد، مثلا ولی این که بخواد کمکی بکنه. از اون مهمتر الان چیزی که همه میگن که به اسرائیل است، شما این ترکیه عضو ناتو دیگه. ناتو چیه؟ مقابل روسیه است. روسیه حاضر شده که S-400 رو به ترکیه بده، به ما نمیده، به ما که پیمان استراتژیک. مدت هاست بحث خرید هواپیمای سخوی 35. حالا البته بالا 50 بالاترش هم ساخته، حالا هنوز ما اون همین هم به ما نمیده اینا. احمد بخشیده، استاد دانشگاه دوستی ملل روسیه از مسکو. با مسابقه بخشیده، از یه طرف به نظر میسه که مسکو در بسیاری از این موارد گره‌های دیپلماتیک تنها نور امید جمهوری اسلامیه، ولی از طرف دیگه همین صحبت رو اگر معیار قرار بدیم به نظر نمیرسه تهران خیلی اعتماد چندانی به روسیه هم داشته باشه. درود و احترام خدمت شما. من علاقه‌مند هستم که از زاویه دیگه به این موضوع بپردازیم، از این جهت که اساساً ببینیم این صحبت‌ها رو چه کسی انجام میده. یکی از معجزه‌ها در جمهوری اسلامی به هر حال این هستش که افرادی مثل آقای صدر که مثلا دکتر داروساز هستن، به واسطه نسبت‌هایی که دارن میتونن یه دفعه معاون عربی آفریقایی وزارت خارجه آقای خاتمی بشن، مشاور آقای ظریف بشن و این روس‌ها اصلاح طلبان که ورشکسته سیاسی ان، برای اینکه بتونن خودشون رو نجات بدن رو موج‌های متفاوتی سوار میشن. چرا این نکته رو عرض کردم؟ از این جهت که وقتی که یک کسی علوم سیاسی نخونده، گزاره‌هایی که مطرح میکنه همینقدر میتونه مثل این چیزایی که آقای صدر میگه، میشه واقعا هر جملهش نقیض جمله دیگر رو از توش پیدا کرد. از این جهت که او میگه که اینها مراکز پدافندی ایران رو زدن، این شک و تردید وجود داره که اسرائیل دقیقاً چطور اینها رو مطلع بوده. بعد حالا میگه من تحلیل میکنم، بعد میگه که من تأکید میکنم. خب اصلا بعد از آقای صدر پرسید که خب اصلا شما فکر کنید همینی که آقای صدر میگه، اصلا این پدافند رو روس‌ها اومدن به اسرائیلیا گفتن. خب آقای صدر بیاد بگه که اطلاعات سردار باقری، سردار رشید، سردار سلامی رو کی داد به اسرائیلی‌ها، اطلاعات محل جلسه محرمانه آقای سردار حاجی زاده رو کی داد به اسرائیلی‌ها، اطلاعات جلسه
محرمانه شورای امنیت ملی رو کی داد به اسرائیلی‌ها، اطلاعات دانشمندان هسته‌ای رو کی داد به اسرائیلی‌ها که جاشون هم عوض می‌کردن، نهایتا مثلا اون دانشمند رو رفتن نهایتا تا شمال هم اون رو کشتن. جالبه که آقای عراقچی همین چند ماه پیش خاطرتون هست گفت که نقش عامل خارجی در حالا اون چیزی که فرود سخت آقای ابراهیم رئیسی بهش اشاره شد، گفتش که هیچ نقش عامل خارجی وجود نداشته. آقای صدر میاد بر نقش اسرائیل مشخص اینجا تاکید میکنه. خب یه نفر داره دروغ میگه دیگه، یا آقای صدر داره دروغ میگه یا آقای عراقچی داره دروغ میگه. اگر آقای صدر مستنداتی داشته که آقای رئیسی رو اسرائیلی ها در واقع دچار فرود سخت کردن، خب چرا 15 ماهه که سکوت کرده، حالا امروز یه دفعه اومده جلوی دوربین یادش افتاده که از این صحبت ها انجام بده؟ اگرم که واقعا حرفایی که میزنه مستند داره، چرا مستنداتش رو ارائه نمیکنه؟ میدونید من نمیدونم که ایشون برای دیده شدن اینطور صحبت کرد، مثل حال بقیه اصلاح طلبایی که این روزها تلاش میکنن به هر در و دیواری بزنن تا دیده بشن، مثلا یه جوری ساختار شکن در ظرف جمهوری اسلامی نشون داده بشن که مردم به اونها باور بکنن، یا دارن که آدرس غلطی میدن که میخوان اون جریانی که حالا تو داخل نفوذی بوده اونها مشخص دیده نشن. به خاطر اینکه به هر حال اگر که بگیم که روس‌ها اومدن این کارو کردن، حتی اون قسمتیش که میاد میگه که مثلا روس‌ها گفتن که اسرائیل در اسرائیل مردم زیادی دارن، اون رو چه زمانی روسیه آمد گفت؟ تو زمانی که توی بحث وساطت روسیه بین ایران و اسرائیل مطرح شده، تو اون زمان آقای پوتین گفتش که ما هم ملاحظات اسرائیل رو درک میکنیم چون حدود 2 میلیون روس‌تبار اونجا وجود دارن، هم یعنی ملاحظات امنیتی رو باید ایران به اسرائیل احترام بگذاره، هم که اسرائیلی ها برنامه هسته‌ای ایران رو احترام بگذارن. از این اساس من میخوام بگم که واقعا اظهارات خیلی ارزش تحلیل علمی نداره صحبت‌های آقای صدر، اما جای این سوال خیلی جدی هست که یک شخصی که دکتر داروسازه اما او میاد مشاور رئیس جمهور اصلاحات آقای خاتمی بوده، مدیر کل وزارت خارجه بوده، مشاور وزیر خارجه آقای ظریف بوده، چطور امکان داره تو یک سیستم یک کسی با مدرک داروسازی در این نقطه از موقعیت دیپلماسی قرار میگیره و نهایتا هم این حرفا رو میزنه؟ از همین جهت میخوام بگم که بیشتر صحبت‌های آقای صدر نشون میده که چرا دیپلماسی در جمهوری اسلامی به این نقطه رسیده. ممنونم از شما. احمد بخشیده، استاد دانشگاه دوستی ملل روسیه از مسکو. دفتر نخست وزیری اسرائیل از تصمیم دولت لبنان برای خلع سلاح حزب الله تا پایان 2025 حمایت کرده و گفته در صورت اجرای این طرح اسرائیل آماده است نیروهاش رو به صورت مرحله‌ای از جنوب لبنان خارج کنه. این بیانیه یک روز بعد از سفر تام باراک، فرستاده ویژه آمریکا در امور لبنان و سوریه به اسرائیل و دیدارش با نتانیاهو صادر شده. در همین حال شورای امنیت سازمان ملل رأیگیری برای ادامه مأموریت نیروهای حافظ صلح در لبنان معروف به یونیفیل رو که قرار بود امروز دوشنبه برگزار بشه به آخر هفته موکول کرده. پیشتر گزارش شده بود سازمان ملل قصد داره حدود 11,000 نفر از نیروهای حافظ صلحش رو تا 1 سال دیگه در لبنان نگه داره. مریم رحمتی از نیویورک با ماست با جزئیات بیشتر. مریم. خب فرداد، همزمان با تلاش ها برای خلع سلاح حزب الله، حالا تمدید مأموریت نیروهای یونیفیل و کارکردش در سالهای گذشته دوباره در کانون توجه اعضای شورای امنیت قرار گرفته. همونطور که تو اشاره کردی برای تمدید این مأموریت قرار بود که یک رأیگیری امروز انجام بشه که حالا به تعویق افتاد و منابع دیپلماتیک به ما میگن که احتمالاً روز چهارشنبه یا جمعه برگزار میشه. علت این تعویق اختلاف نظر جدی میان اعضای شورای امنیت هستش، مخصوصا میان فرانسه و آمریکا. فرانسه پیشنویس قطعنامه رو آماده کرده، طرحی که ارائه داده هدف نهاییش همون خروج تدریجی نیروهای سازمان ملل از جنوب لبنان، اما مشروط به اینکه دولت لبنان کنترل کامل منطقه رو در جنوب این کشور به دست بگیره و در نهایت یک توافق جامعه سیاسی هم به دست بیاد. این همون بحث قدیمیه که
به قطعنامه 1701 شورای امنیت هم بهش اشاره کرده بود، یعنی خلع سلاح گروه‌های مسلح از جمله حزب الله. اما ایالات متحده آمریکا میخواد که این مأموریت تنها 1 سال دیگه تمدید بشه، نه اینور نه اونور، و بدون هیچ پیش شرطی باشه این خروج. واشنگتن میگه یونیفیل در شکل فعلی که داره کارآمد نداشته و بیشتر حضورش نمادین بوده. به باور آمریکا این نیروها نتونستن جلوی قاچاق و تقویت تسلیحاتی حزب الله رو مخصوصا از سوی جمهوری اسلامی رو بگیرن. به همین دلیل آمریکا خواستار اصلاح و تقویت جدی این مأموریت و هشدار داره که اگر این اصلاحات صورت نگیره حاضر نیست که به تمدید بلند مدت تن بده. بسیاری همزمان در واشنگتن حتی فراتر از این هم میرن و میگن که شکست یونیفیل بخشی از ناکامی بزرگتر کلاه‌آبی‌های سازمان ملل، مأموریتی که در سالهای گذشته در مالی، سودان جنوبی و همچنین کنگو هیچ تأثیری نداشته و محکوم به شکست بوده و نتونسته صلح واقعی رو برقرار بکنه. از کجا معلوم که این اتفاق در لبنان در امتداد خطوط آبی بیفته؟ به همین دلیل این بحث و گمان ها همینجور داره مطرح میشه، همزمان با مذاکراتی که ما شاهدش هستیم در مقر سازمان ملل بر سر پیشنویس این قطعنامه. اما در مقابل بسیاری از اعضای شورا و کارشناسان در سازمان ملل دیدگاه های متفاوتی دارن. اونا میگن که یونیفیل در سالهای گذشته نقش کلیدی رو در جلوگیری از جنگ تمام عیار میان اسرائیل و حزب الله داشته. از سال 2006 تا امروز با وجود تنش‌ها و درگیری‌های پراکنده میان حزب الله و اسرائیل هیچ جنگ بزرگی رخ نداده و یکی از دلایل اصلیش همین حضور صلحبانان سازمان ملل هستش و همین کانال‌های ارتباطی میان ارتش لبنان و اسرائیل. به همین ترتیب ما می‌بینیم که بحث بر سر یونیفیل تنها یک اختلاف فنی در شورای امنیت نیست. این بحث مستقیما به آینده جنوب لبنان، به نقش حزب الله و به خطر بازگشت جنگ هستش در این منطقه و باید ببینیم که آیا این خلع سلاح حزب الله به کجا میرسه. ولی هنوز هم ما مطمئن نیستیم که آیا ایالات متحده آمریکا در شورای امنیت به این قطعنامه رأی میده و آیا صلحبانان سازمان ملل تا چه مدت دیگری در لبنان خواهند ماند. ممنونم از تو مریم رحمتی، خبرنگارمون از نیویورک. در همین حال در تهران معاون هماهنگ کننده نیروی قدس سپاه خلع سلاح حزب الله رو یک طرح آمریکا اسرائیلی خونده. ایرج مسجدی گفته این طرح هرگز عملی نمیشه و سلاح حزب الله به گفته او سلاح مردم لبنانه. مرداد فرهمند تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ماست. آقای فرهمند، به نظر میرسه که دولت لبنان خیلی جدی داره این موضوع خلع سلاح رو دنبال میکنه. چقدر فکر میکنید که روی زمین واقعاً میتونه با موفقیت چنین کاری رو بکنه یا حزب الله کارت هایی داره برای مقاومت در مقابل خلع سلاح؟ ببینید، قبل از اینکه حزب الله بخواد کارت هایی رو بازی بکنه، موضوع برمیگرده به ارتش لبنان، چون اجرا کننده عملیات خلع سلاح ارتش لبنانه. این مأموریت به ارتش لبنان داده شده. در رسانه‌های لبنانی اطلاعاتی درز کرده که ارتش لبنان برای اینکه این مأموریت رو انجام بده 3 شرط گذاشته. یکیش این هستش که باید اسرائیل از جنوب لبنان عقب بنشینه و به عملیاتی که داره به شکل هر روزه در اقصانقات در جای خاک لبنان انجام میده و هر روز کسی رو به قتل میرسونه یا جایی رو بمباران میکنه به اون هم پایان بده. دیگر این که گفته ما به هیچ وجه حاضر نیستیم وارد درگیری‌های داخلی در لبنان بشیم. و نکته سوم این هستش که گفته ما برای اینکه بخوایم خلع سلاح بکنیم باید که از لحاظ تسلیحاتی باید مجهز بشیم، باید پشتیبانی تسلیحاتی از ارتش لبنان بشه، سلاحایی رو که میخواد در اختیارش بگذارن. ما میدونیم که ارتش لبنان یک از دلایل این که بسیار ضعیف از لحاظ تسلیحاتی این هستش که در سالیان سال جلوی هر گونه فروش سلاح به لبنان گرفته شده صرفاً به خاطر همسایگی با اسرائیل و از این جهت یا سلاح‌های ارتش لبنان یا سلاح‌های سبک و نیمه سنگین یا بسیار فرسوده است و گفته ما باید این نقص تسلیحاتیمون جبران بشه.
در مورد شرط اولش که عقب نشینی اسرائیل، خب اسرائیل یک چراغ سبز نشون داده که گفته خروج تدریجی میکنیم. اون هم البته با فشار آمریکا، چون آمریکا از اسرائیل خواست این کارو بکنه. اما قسمت اونجایی که میگه ما حاضر نیستیم وارد هیچگونه درگیری بشیم، درگیری لبنانی نمیخوایم بشیم، چالش بزرگ اونجاست. چون که در اون قسمت اگر که بخواد حزب الله مقاومت کنه در برابر خلع سلاح، عملاً اتفاقی که میفته همینه، یعنی درگیری، یک نوع جنگ داخلی راه خواهد افتاد که ارتش لبنان حاضر نیستش که تن به این جنگ داخلی بده. اون چیزی که کمتر شاید در رسانه‌های بین‌المللی آقای فرهمند بشنویم اینه که چقدر استقبال عمومی در داخل لبنان هست، نه فقط بین کسانی که شیعه نیستن بلکه حتی بین شیعیان. تا چه اندازه از خلع سلاح احتمالی حزب الله افکار عمومی اونجا استقبال میکنه؟ ببینید مسئله اینه که در لبنان گروه‌های مختلف، شیعه، مسیحی، سنی و انواع اقسام جوامعی که در این کشور وجود دارن، برایشون اصل اول حفظ کیان اون جامعه شونه. اینکه این جامعه امنیتش حفظ بشه و منافعش حفظ بشه. در طول همه تاریخ این شکلی بوده در لبنان. شیعیان لبنان میدونن که الوضعیت از این پس برای اونها سخت خواهد شد، چون که توازن قوا به زیان اونها به هم خورده. از این پس ایران نفوذی در لبنان نداره که حامی شیعیان بود و طرف مقابلشون قوت خواهد گرفت و در این کلا جامعه شیعیان در موقعیت ضعف قرار خواهند گرفت. و اون نیرویی که حامی شیعیان میتونه باشه حزب الله. شیعیان لبنان دو حزب اصلی دارن، دو حزب در واقع دارن، یکی جنبش عمل و یکی حزب الله که جنبش عمل مسلح نیست و یک جنبش سکولاره. ولی الان هر دوی اینها هواداران هم هواداران حزب الله و هم هواداران جنبش عمل روز چهارشنبه یک تظاهراتی رو برنامه‌ریزی کردن برای حمایت از سلاح حزب الله. یعنی کلا میشه گفت دو جریان سیاسی نماینده شیعیان در لبنان هر دو دارن مخالفت میکنن با خلع سلاح حزب الله، به خصوص اینکه میدونن که منطقه آبستن تحولات تازه‌ای است. الان در کنارشون سوریه هستش که میتونه هر نوع توازنی رو و یا امنیت رو در لبنان به هم بریزه. وضعیت آینده نامشخصی در سوریه است. توسعه طلبی اسرائیل آینده رو نامشخص میکنه و احساس میکنن که در این شرایط بهتره که نیروی مسلح پشتیبانی داشته باشند تا اینکه بخوان خودشون رو خلع سلاح بکنن. در نتیجه به نظر میرسه که حداقل در میان جامعه شیعیان لبنان این طرفداری از سلاح حزب الله بیشتر از طرفداری از خلع سلاح حزب الله باشه. ولی واقعیت‌های روی زمین رو هم لبنانی‌ها می‌بینن. اینطور نیست وقتی می‌بینن هزاران کیلومتر اونورتر در داخل ایران اسرائیلی‌ها چطور عملیات انجام میدن، وقتی وضعیت غزه رو می‌بینن، وقتی بمباران مواضع حزب الله رو می‌بینن، چقدر واقعا امید دارن که از نقطه نظر نظامی بتونن مقابل اسرائیل بایستن؟ ببینید مسئله این هستش که در لبنان کشوری است که مردمش به دلیل اینکه سالیان سال در بحران‌های سیاسی رو پشت سر گذاشتن و سیاست در زندگیشون نقش روزمره و همیشگی داشته، سطح آگاهی سیاسی در لبنان نسبت بقیه کشورهای عربی بالاست و همچنین اقبال به رسانه‌ها هم در لبنان بالاست و دارن هر روزه میخونن که چه بحران‌های تازه‌ای پیش خواهد آمد و میدونن که در این بحران‌ها اینها در یک وضعیت ضعف خواهند بود. الان در لبنان جامعه اهل سنتش که عربستان رو پشت سر خودشون خواهند داشت، مسیحیانش امارات هست و احتمالاً کشورهای اروپایی، آمریکا پشت سر اینها باشند و اینها میافتند در یک وضعیت ضعفی و اینها هم نمیتونن که برن بگن که خب ما هم میریم از عربستان میخوایم که بیام پشتیبان ما باشه، چون چنین چیزی اساساً میدونن که این نوع در واقع پیوند هیچگاه شکل نمیگیره. معمولا از این طرف در واقع پشت کردن به جریانی که همیشه بهش تعلق داشتن میدونن که در طرف جناح مورد حمایت عربستان هم اینها خیلی اعتمادی به اینها نخواهند داشت. در این میدونن که به هر حال باید خودشون یک ابزاری داشته باشن که بتونن در موقع موقعیت خودشون دفاع بکنن. از این جهت من گفتم که به نظر میرسه که بیشتر طرفداری باشن که یک نیروی مسلحی پشتیبانشون باشه. ممنونم از شما. مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ما.
و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید.